نمیتونستم از تختم بلند بشم. مجبور بودم خودم رو وادار کنم چیزی بخورم. انگیزم کاملا بین رفته بود برای ورزش، بودن با دیگران یا هر کار دیگه ای. قبلا عاشق پیانو زدن بودم، ولی وقتی افسرده شدم اصلا دیگه برام جذابیتی نداشت. مدام فکر میکردم دیگه هیچ دلیلی برای بودنم وجود نداره. اینا صدای آدماییه که با اختلال افسردگی اساسی زندگی کردن. هممون تو زندگی یه وقتایی احساس غم و ناامیدی داشتیم، ولی افسردگی اساسی خیلی فراتر از ایناست. من میدونم، چون یکی از این صداها صدای منه. نمیخوای افسردگی رو حتی برای دشمنت هم بخوای، ولی میلیون ها نفر باهاش دست و پنجه نرم میکنن. این بیماری میتونه زندگی، روابط و حتی برنامه‌هات برای آینده رو تحت تاثیر بذاره. ممکنه حس کنی هیچ امیدی نداری، اما 3 چیز قطعیه. افسردگی انتخاب نیست، افسردگی به معنای ضعف نیست و افسردگی قابل درمانه. اگه بیشتر روزا حداقل به مدت 2 هفته علائم داشته باشی، پزشک ممکنه تشخیص اختلال افسردگی اساسی بده. ممکنه فکر کنی 2 هفته مدت کمیه، ولی از کسی که این رو تجربه کرده بپرس، میگه انگار یه عمر طول میکشه. علائم اصلی افسردگی شامل خلق افسرده یا بی‌لذتی میشه. خلق افسرده یعنی احساس غم یا ناراحتی که خیلی‌ها تجربه میکنن، ولی تو اختلال افسردگی این احساس خیلی شدیدتره و از بین نمیره. بی‌لذتی یعنی از چیزایی که قبلا برات لذت بخش بوده دیگه هیچ لذتی نمیبری. مثلا برای من که عاشق پیانو زدن بودم، وقتی افسرده شدم اصلا دلم نمیخواست بهش نزدیک بشم. بقیه علائم اختلال افسردگی اینان: تغییر اشتها یا وزن، این میتونه کم یا زیاد بشه. من اصلا اشتها نداشتم و مجبور بودم با زور نوشیدنی‌های پروتئینی بخورم که از گرسنگی نمیرم. احساس گناه، این گناه فراتر از گناه معمولیه که بعضی وقتا حس میکنیم. تو اختلال افسردگی این گناه باعث میشه احساس بی‌ارزشی کنی و فکرت رو تسخیر میکنه. مشکلات خواب، بعضیا نمیتونن بخوابن یا خیلی زود بیدار میشن و دیگه نمیتونن بخوابن، بعضی دیگه کل روز رو میخوابن. مشکل در فکر کردن یا تمرکز کردن، تصمیم گرفتن برام خیلی سخت بود و این برای دوستام اذیت کننده بود، ولی دست خودم نبود. بیقراری یا کندی، من حس میکردم تو حالت حرکت آهسته یا اسلوموشن زندگی میکنم. خستگی، اینکه همیشه احساس خستگی کنی واقعا اذیت کننده است. انرژی برای انجام هیچ کاری نداشتم. افکار خودکشی، این بخش از افسردگی خیلی خطرناکه. اگه تو یا یکی از عزیزانت فکر آسیب زدن به خودتون یا خودکشی رو دارین، فوراً کمک بگیرین. با اورژانس محلی تماس بگیرین یا با خطوط محلی پیشگیری از خودکشی تماس بگیرین یا باهاشون چت کنین. با اینکه افسردگی دردناکه، امید وجود داره. درمانایی هست که برای افسردگی جواب میده. با دکتر یا متخصص سلامت روان صحبت کنین، کمک بخواین، جواب میده. آدما میتونن دوباره یه زندگی شاد داشته باشن. من اینو میدونم چون خودم این راهو رفتم. برای اطلاعات بیشتر در مورد افسردگی از جمله علائم، علل، تشخیص، درمان و زندگی کردن با افسردگی به سایت دیجی پزشک سر بزن و فراموش نکن که کانالمون رو سابسکرایب کنی و ویدیو رو لایک کنی.